بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد و ابرنده پیش از همه یعنی چیزها یعنی عموما یعنی مسائل یعنی گفتیم وقتی که بین دو برادر یک نافهمی میشد یعنی چی کارهای دنیوی باشد چی کارهای مسائل علمی باشد این چیزا باید که به طریقه علمی یعنی چی به قرآن سنت مراجعه میکنن چون که الله سبحانه و تعالی میگه که فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینهم ثم لا یجدوا فی انفسهم حرجا مما قضیت و یسلموا تسلیما یعنی الله تعالی قسم خورده میگه که هر چیزی که شجار میشد بین وایها اگر توبه نگردن وایها مؤمن نیست اگر که مؤمن که شد این کارهای بچه سنت رسول صلی الله علیه و سلم به برگشتن نکن سنت رسول صلی الله تعالی میگه فإن تنازعتم فی شیء فردوه الی الله والرسول یعنی هر چیزی که اگر خلاف شد بین شما که به الله و رسول برگردید میگه اما این مسائل های جاهلی بگشتن این امرش چی گفته یعنی الله تعالی طاغوت نام میده یعنی چی الم تر الى الذين يدعمون اوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت یعنی چه خیلی میشد یعنی مسائل جاهلی به مثلا یعنی به طور خودش که مثلا غضب کردن چیکار این چیز درست نه یعنی این چیز یعنی غضب که مثلا به کارا شدن این کار ضعیفی به یعنی چیز ضعیف روحی ضعیف جسمی حسی به دلالت میکند هم به حدیث صحیحین بخاری مسلم اومده که رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه که فيما تعدون الشديد فيكم یعنی شدید آدمی بقوت آدمی مثلا چه توانا کی بین شما مونده گفتن که صحابه ها یعنی گفتن که یعنی هو الذي لا يصرعه الناس همینه که هیچ کس غلبه کرده نمیتونه زده نمیتواند گفت که نه گفت انما الشديد گفت ليس الشديد بالسرعه بفتح را ليس الشديد بالسرعه وانما الشديد من يملك نفسه عند الغضب گفت حدیث صحیحین بخاری مسلم اومده که یعنی شدید آدم با قوت توانا همینه که یعنی وای چیه که سرعه یعنی زدن و گفتن یعنی دشنام دادن و به سخن گپ مثلا نه هم مثلا یعنی جاهلی که تش کردن که نمیشد یعنی شدید گفته که میگه من آدم با قوت همونه که همون میشد است که یعنی که با وقت غضب بنده نفس خودش میدارد وقتی که غضبش بیاد نفسش چی میکنه یعنی داشته میتواند یعنی نفس خودش میداره همین آدم چی میگه یعنی اما این مسئله ها یعنی باید که این چیز آدم دور میشد یعنی این خودش مثلا با کارهای جاهلی خلاص جاهلی به مون و چی داده این چی گفت رسول صلی الله علیه و سلم این کارهای گفت که ابی دعوه جاهلیتی گفت ابی دعوه جاهلیتی گفت علیه الصلاه و السلام یعنی چی گفت یعنی دعوها فانها منتنه گفت این کارهای مونتون این منتنه بدبوی این چیز اعوذ بالله خیلی آدم یعنی خودش هم چیزای بدبوی چیزای افلاس چیزای خوب خبیث به خودش هم اندازونه این خیلی چیزا یعنی باید که آدم مثلا یک چیز بگه من ناموس داشته باشد یک مثلا یعنی چی داشته باشد یعنی خودت خیلی خودت بدبوی مثلا افلاس مثلا نشون بدی خیلی کرده یعنی کارهای چی خلاص این جاهلی رفت یعنی دیگه مثلا اسلام خیلی چیز نیست یعنی با علم با قرآن با سنت مثلا باید که چیکار کنی یعنی صحبت کنی یعنی